من دوستی داشتم از مناطق شیراز، پیرمردی بود، ایشون هجرت کردن به امارات. ایشون تعریف میکرد از فرزندانش، میگفت روزی که فرزندانم میخواستم بفرستم آمریکا برای تحصیل، 3 تا پسر دارم. گفتم دست بده بابا، من کل زندگی میفروشم، خرج تحصیل تو میکنم، کسب علم تو در آمریکا میکنم، تو هم یه دست به من بده. وقتی رفتی اونجا فقط درس بخونید، نرید اونجا کاباره، بار، سیگار بکشید، رقص بکنید، نمیدونم دیسکو برید، کارهای دیگر بکنید، بعدم یک زن مسیحی با خودت بیارید تو به عنوان همسر. دنبال علم باشه، دنبال علم. دیگه پسرم دکترای ژنتیک گرفت، یک نخ سیگار در اون 15-16 سالی که او تو آمریکا بود که همه چی آزاده، یه نخ سیگار نکشید. بعد سیگاری نشد، سیگاری هم نشد، دکترای ژنتیک گرفت، برگشت گفت بابا منو داماد کن. یکی از دخترای مؤمن منطقه خودمون، هم دین خودمون، هم کیش خودمون. 2 تا پسرام دیگه رفتن آمریکا، دکترای شیمی گرفتن آمدن، لب به سیگار نزدن. 3 تا پسر، یک دکترای ژنتیک، 2 تا دکترای شیمی، مؤمن. میگفت این سرمایه. من تعهد دادم، اونم تعهدشون عمل کردن، درس خوندن، برگشتن، هر 3 تا پروفسور شدن. من توصیه من اینه که جوانان درس بخونن، مطالعه مفید داشته باشن، وقت بذارن برای درس خوندن، هدفمند درس بخونن و از هر نفس استفاده بکنن و اکتفا نکنن به کتاب‌های دانشگاه و درسیشون. مطالعه متفرقه هم داشته باشن، مطالعه چه غیر مقرر و اجباری هم داشته باشن تا سعه فکرشون و افق فکرشون باز بشه. و من تأکیدی که دارم روز زبان، هر زبانی غیر از زبان مادری یاد بگیری، دنیایی است و وسعت فکر چند برابر میکنه. یعنی فکر جهانی میتوانی، فکر جهانی، زبان انگلیسی، زبان عربی، زبان خودت، حداقل 3 تا زبان. میگم چیزی که از خودمون گذشته باید نگذاریم از فرزندانمون بگذریم. امروز اگر تو اون کنفرانس یه جوانی من دیدم گفت من فوق لیسانس و دکترا در دانشگاه ریاض میخونم، مترجم هستم. من اینقدر از تاجیکستان به خودش معرفی کرد، من خیلی خوشحال شدم، یعنی از خوشحالی گفتم الحمدلله. یکی دیگه به من گفت، یه جوانی معرفی کرد تو کنفرانس، گفت ایشون ترجمه عربی رو تو کنفرانس میکردن. خوشحال شدم، سنشون جوان، مؤدب، خوش اخلاق، ابزار دارن. به 5 تا 6 تا زبان اینجا ترجمه میشد. اگر ما ابزار کار نداشته باشیم، پس زبانو ارج بنهیم، زبان مادریمون درست بفهمیم، زبان عربی چون زبان دین ماست و قرآن ماست، و زبان انگلیسی، زبان فرانسوی، چند تا زبان دیگه. من سفری به بنگلادش داشتم چند سال پیش، در اجتماع جماعت تبلیغ اونجا رفتم. بعد به من بیان دادن در مسجد جامع فرودگاه 5 ساعت هواپیما تأخیر داشت، گفتن شما بیاید عالم هستید، یه ربع ساعت قبل از خطبه روز جمعه سخنرانی بکنید. اونجا زبان عربی به دادم رسید، خطیب عربی بلد بود، من ربع ساعت عربی صحبت کردم، این ترجمه میکرد. بعد که میخواستم تو فرودگاه سوار بشم، کل کادر فرودگاه و درجه‌دارایی که اونجا بودن همه تواضع میکردن. من اونجا گفتم اگر من زبان بنگالی بلد بودم، با 180 میلیون به زبان خودشون صحبت میکردم. افسوس خوردم، رفتم یک موزه نگاه کردم، کتابهاشون تو موزه به عربی و فارسی بود. درس بخوان. اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ و ربک الاکرم. اولین آیت کیام؟ اولین آیه اقرأ، بخوان، اما خواندن هدفدار. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و قولوا قولا سدیدا. حرف اگر میزنی حرف هدفمند بزن. سددو و قاربو و ابشروا، پیامبر میگه زندگی رو سددو، زندگی رو هدفمند بکن تا نزدیکی حاصل بشود، و ابشروا، بعد بشارت به تو. پس اگر میخوایم بخوانیم باید به نام رب بخوانیم و به خاطر رب بخوانیم. اقرا نه هر خواندنی مفید است و جواب میدهد. اقرا بخوان، ولی گفته بسم ربک، به نام خدا، به خاطر خدا بخوان، به خاطر ارزش علم بخوان.
به خاطر که خدا دستور داده بخوان و در خواندنت هم خدایی باشه.